امروز میخوام یک مدل پاپیون بهتون یاد بدم که هم برای لباسهای بچه‌ها خیلی استفاده داره، هم به عنوان گیره سر میتونید ازش استفاده کنید. یعنی گیره سر پشت پاپیون بچسبه و به عنوان گیره سر ازش استفاده کنید. برای این پاپیون 3 تا تیکه پارچه احتیاج داریم که من از 3 رنگ استفاده کردم که تو فیلم خیلی خوب براتون مشخص بشه. تیکه اول که تیکه بزرگتر ما هست، میخوام طولش 25 سانت در 14 سانتی متر باشه و تیکه دوممون 19 سانت در 14 سانتی متر و تیکه سوم که قراره پاپیون رو با اون جمع کنم 10 سانتی متر در 5 سانتی متر. البته بچه‌ها 10 سانتی متر همیشه زیاده و پشتش بریده میشه، ولی اینقدر پارچه داشته باشین که راه دستتون باشه. من به پشت پارچه هام همه لایی چسبوندم. به این قسمت هم که قراره پاپیون رو باهاش جمع کنم فقط وسطش رو یه کوچولو لایی چسبوندم چون میخوام کار یکم شق و رق بشه. خب تیکه اول دوختش به این صورتی که کارو تا میکنم، از اول کار تا انتهای کارو میدوزم. تیکه اولم. تیکه دوممون که کوچیک‌تر بود، از اینجا میدوزمش تا اینجا، از اینجا تا اینجا و این طرف هم همینطور. یعنی در واقع فقط میخوام یه کوچولو این وسط باز باشه که بتونم کارو برگردونم. اگه این وسط کار من باشه دقیقا یک کم مونده به وسط، دو طرف رو باز میذارم. گوشه های کار اضافه ها رو میچینم. برمیگردونم، این کارم برمیگردونم. اگه اینم اضافه داشته باشه اینم میچینمش. بعد کارو برمیگردونم و اتو میزنم.
میشه به این صورت. حالا من هر دو تا کار رو اتو میکنم، میریم مرحله بعد. خب من این رو برگردوندم، اتو کردم. هم میتونید درز و وسط پاپیون بندازین، هم میتونید درز و بالا بندازین، یعنی کاملا یه تیکه مستطیل بشه، یه درز بالای طرف هم دولا باشه. حالا من وسط انداختم. حالا میام این تیکه رو تا میزنم و همینطور از روی اینو میدوزم. منظورم از رو پشتش که اینو دوختم. حالا اینو با دستم یکم باز میکنم، کارو برمیگردونم به این طرف. بچه این درز میفته وسط پاپیون من. به این صورت. خب حالا کارو هم میتونم با دستم جمع کنم، هم میتونم با یه نخ با چرخم جمع کنم، یه درشت بدوزم و جمعش کنم، یا با دست کوک بگیرم و جمعش کنم، هیچ فرقی نمیکنه. این به این صورت جمع میشه و وسط این کار منم یه تا میخوره، وسط کار منم جمع میشه و میمونه پایین پاپیونم. حالا بذارید با نخ براتون ببندمش. من از یه تیکه نخ لحاف دوزی میخوام استفاده کنم. شما میتونید یه نخ رو 4 تا کنید و باهاش اینو جمع کنید. این میشه تا اینجا. این قشنگ بیارمش وسط و ادامه کارم دقیقا بازم همینم وسطش رو جمع میکنم و اینم میذارم پایین کارم و با همین نخ چند دور میپیچونمش. اضافه نخ هم بعد میبرم. برای این تیکه که میخوام پاپیون رو جمع کنم از یه رنگ دیگه استفاده کردم. بچه ببینید کارو یه دونه تا میزنم، از این طرف هم یه تا میزنم، البته الان اتو میزنمش که خیلی خوب بمونه و اینو دوباره برمیگردونم. ببینید به این صورت که شما من الان حدود 1 سانت تا 1 سانت و نیم در اومده. شما میتونید تا 2 سانت هم اینو در بیارید. اینو میذارم اینجا و پاپیونم رو در واقع با این کار میبندمش. بذارین اول این بندو اضافهش رو بچینم. از اینجا میارم بالا و یک کوک بهش میگیرم. بچه ببینید با یک کوک اینو میبندمش اینجا.
برگردونم. ببینید این همیشه زیاده. تو همه پاپیونو ما میگیم یه 10 سانتی این نوار رو داشته باشه، ولی همیشه زیاده. اضافهش رو میبرم و اینو تا میزنم اینجا که کارم تمیز بشه و اینجا رو دوباره یه کوک میگیرم. شما میتونید از چسب حرارتی هم استفاده کنید و به جای دوختن چسب بزنیدش، ولی من همیشه میدوزم، مخصوصا برای لباس بچه‌ها ترجیح میدم که اینجا دوخته بشه. این میشه پاپیون شما که هم میتونه رو لباس بچه باشه، هم میتونه پشتش گیره بخوره و برای گیره سر استفاده بشه. مخصوصا کسایی که میخوان یه درآمدی از خرید داشته باشن میتونن از این پاپیونا با رنگ‌های مختلف از پارچه‌های ساده یا طرحدار و گلدار استفاده کنن و بدوزن و یه گیره ساده پشتش بزنن و بتونن اینو بفروشن که خیلی کار پردرآمدی هم هست. اینم از پاپیون امروزمون. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیدار دیگر